خیلی از دستیارهای خانگی مثل این مدل اصلا پایه نداشتن یا اگر دارن فلزیه و دچار زنگ خوردگی میشه. بریم به یه شکلی با پایه‌های جدید و پلاستیکی تعویضش بکنیم. سلام، حسن از کانال اسکیلدر. یه دونه از این پایه‌های پلاستیکی رو از کسایی که وسایل دستگاه تصفیه میفروشن تهیه بفرمایید. یه چند دقیقه هم وقت بذارید و همراه هم باشید تا این قطعات رو به اتفاق به این پایه جدید منتقل بکنیم. مطابق معمول برای اینکه مشکلی برامون پیش نیاد مطمئن میشیم که داخل برق نباشه و یه تعدادی عکس از همه جاش تهیه میکنیم تا موقع مونتاژ مجددش به مشکلی بر نخوریم. خب دمونتاژش میکنیم. این فیتینگ ها بعضیاشون یه زامنی به این شکل دارن که اون زامن رو با یه دوسو یا با ناخن درشون میاریم، یه جایی بذاریدش که گم نشه و این قسمت رو فشار بدید داخل، شیلنگ در میاد و این کاملا جدا میشه. این فیلتر پنجممون هست. این دستگاه تصفیه از مدل های 5 فیلتری هست. 6 فیلتری هم فرقی نمیکنه. قسمت آخرش یه دونه فیلتر ما بیشتر داریم. خب اینم آداپتورش هست که نرمالش این هست که به این کف بیت شده باشه. یه فیش ورودی برق به قسمت پمپ داره که با رنگ‌های متفاوت معمولا، چون موتورش دیسی هست این رو هم جداش میکنیم. این فیلتر ممبران رو هم ورودیش رو از اینجا جدا میکنیم. پیچی هست، پیچش رو باز میکنیم. این قسمت رو هم که به این شیر برقی هست بازش میکنیم. موتور هم 4 تا پیچ روش هست که اونها رو هم بازشون میکنیم. این پایه ها، این کلیپس ها هم روی بدنه پیچ شدن، از روی شاسی بازشون میکنیم. من برای اینکه بعداً فراموش هم نشه اینا کجا بودن، به چه شکل بودن، پیچ ها جای خودشون میبندن. پیچ های هوزینگ رو هم که برای هر هوزینگ باید 4 تا پیچ باشه، خب اینجا یکم کسره هست، از روی بدن بازشون میکنیم. خب این قسمتی که جای آویز داره و لبه بلندتری داره قسمت پشت تصفیه ما هست. برای اینکه این بالا زیاد شلوغ نشه و خب این پشت هم جا داریم، موتور و آداپتورش رو بهتر منتقل کنیم به قسمت پشتیش. اون رو به یه شکلی همینجا فیکسش میکنیم. یه تعدادی سوراخ پشت این پایه‌های پلاستیکی تعبیه شده که حالا بعضیاشون مطابقت دارن بعضیا ندارن. مشکلی نیست، با نوک هویه پیچ‌گوشی چیزی داغ بکنید، یه سوراخ جدید مطابق با پیچی که دارید ایجاد بکنه و درست جایی که برای شیلنگ بندیش مشکل نداشته باشید اونها رو ببندید. خب من گشتم یه چند تا پیچ برای آداپتورش پیدا کردم که اون رو ببندم. برای موتورش ما فقط یه ورودی دیسی داشتیم که این رو معمولا برعکس نمیشه جا زد، به خاطر که مثبت و منفیش فرق میکنه. این قسمت زامندار هست که یه زائده هم اینجا هست، این درست میره، این قسمت فیکس میشه و دیگه در نمیاد. این هم که برق ورودی به آداپتور هست، دو شاخی هست که به برق میخوره. ما یک ورودی و یک خروجی برای پمپمون داریم که بعدا اونها رو میبندیم. بریم هوزینگ هاش رو ببندیم. خب این شیلنگ ها با یه شکلی باید بیان روی قسمت بالایی. اینجا همینطور که ملاحظه فرمایید یه سوراخی هست، میتونیم این پیچ رو باز بکنیم، خروجی فیلتر شماره 3 رو، و از این قسمت بیایم داخل که بتونیم اون رو سر جای خودش ببندیم. یه چند لحظه ضبط رو قطع کردم با این اسپری های شوینده WD-40. این پیچ هایی که زنگ زده بود رو یه مقدار تمیزشون کردم. قطعاتی که کثیف شده بودن رو تمیز کردم و با دستمال خشکشون کردم. خصوصا سر این هوزینگ ها که زنگ زدگی داشت رو یه مقدار باهاش تمیز کردم. بریم بقیه رو مونتاژ بکنیم.
ممکنه مدل‌های متفاوت شیلنگ کشیشون متفاوت باشه. من طبق نقشه دستی که کشیده بودم و عکس‌هایی که گرفته بودم، فیلتر سوممون یه سراحی پشتش داره که الان زیاد توی تصویر مشخص نیست. من یه دونه از خروجیاش رو دیدم به موتور وصل میشه، به موتور بستم و یکی دیگه از اونها رو هم بردم برای شیر بایپس. این فیلتر ممبراممون هست که این قسمت درینش فاضلابشه که میره برای فاضلاب و این قسمتش هم که میخوره به این شیر برقی و این چهارراهی. ما اینجا یه قطعه‌ای داریم که تصمیم گیرنده هست که با یک صفحه ممبرانی که داخلش هست این برق ورودی رو قطع و وصل میکنه. این قطعه رو هم میتونیم به راحتی ببریم اون پشت. برای این کار این فیش ها رو در میاریم و قطعه رو میبریم اون پشت. یه شیلنگ هم هست که تو این مدل به فیلتر شماره 1 وصل میشه روی این سراحی غیر از آب ورودی. یه شیلنگ دیگه ای داره که اون رو هم به همین قطعه وصل میکنیم. این دوتا پایه رو هم راحت بستمش روی بدنه. خودش دقیقاً دوتا سوراخ داشت اینجا آماده بود و شیر بایپسمون هم که این کنار هست. این رو جا میزنیم. این دوتا کلیپس رو هم روی اون داریم برای فیلتر پنجممون. ورودی فیلتر پنجممون رو هم وصل میکنیم. اون باشه که اینها جهت دارن، حتما روی جهتش باشه. و اینجا یه سراحی داریم که این میره به منبع انبساطمون. در صورتی که شیر رو باز بکنیم و ورودیمون نیاز به فشار بیشتری داشته باشه، یه بار دیگه با این فیلتر 5 فیلتر بشه. اگر فیلتر 6 داشتید این خروجی به فیلتر 6 وصل میشه و ادامه داستان. بریم هوزینگ ها رو ببندیم و تمام. تمام اتصالات برقی و آبی رو چک میکنیم که مشکلی نداشته باشن. کارهای این پایه ها یه جایی گذاشتن که میشه ازش کابل رد کرد. میتونیم یکی از اینها رو که قسمت هایی به بدن وصل شده رو ببریم و سیم رو گره بزنیم از داخل اون ردش بکنیم که در صورتی که کشیده هم شد قطع نشه و یه ظاهر شکیل تری هم پیدا بکنه. محبت کنید اگر ویدیو براتون مفید بوده اون رو لایک بفرمایید. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید این فیلتر یکش کاملا قهوه‌ای رنگ شده و نیازه که اون سه تا فیلتر پایین عوض بشه. من اون رو عوض میکنم ولی چون ویدیو خیلی طولانی میشه اگر دوست داشتید اون رو ببینید لینکش رو بالا گذاشتم و میتونید رو ملاحظه بفرمایید. همینطور من با انبساطش رو هم به طور کامل خالی کردم که یک بار دیگه از اول تنظیم بادش بکنم و آبگیری بشه. اگر دوست داشتید یک ویدئویی در مورد منبع انبساط و تنظیم فشار باد داخلش و همینطور تنظیم فشار آبی که دارید از دستگاه تصفیه میگیرید رو داشته باشید میتونید لینک بالا رو ملاحظه بفرمایید. لطفا نظرتون رو در مورد ویدیو برام بنویسید. من بعضی از جای ویدیو رو خلاصه کردم که طولانی نشه، اذیت نشید. شاید یه نکته که خیلی برای افرادی مثل من که پدر معمولی هستم، حرفه‌ای نیستم و وسایل خونه رو خودم سعی می‌کنم تعمیر و نگهداری بکنم هست اینه که یه مقدار حوصله و دقت مهمه. یه مقدار هم قبلش سعی کنید از اون نقشه، فیلم، عکس، هر چیزی میتونید تهیه کنید که دچار سردرگمی نشید. من چندین بار برای بستن این استند شیلنگ ها رو شک میکردم، به عکس ها مراجعه میکردم و طبق اون بستمش. به جهت فیلترها حتما توجه کنید، ورودی خروجی رو جابجا نزنید، خیلی فرق میکنه. برق ورودی مهم نیست جهت سیم هاش، ولی موتور مهمه که جهت سیم ها به چه شکل باشه. اگر دوست داشتید در مورد بقیه تنظیماتش، تنظیم فشارش یا تنظیم سختی آب مطالبی رو بدونید، لطف کنید اون رو در قسمت کامنت ها برام بنویسید تا برای این ویدیوی جداگانه تهیه بکنم. و همونطور که اطلاع دارید کانال ما کانالی هست که در مورد کارهای روزانه یک پدر یا سرپرست خانواده هست. اگر دوست دارید ویدیوهای از این دست رو ببینید و همراهمون نشید، محبت کنید همراه بشید و زنگوله رو بزنید. و کلی ویدیو در این مورد تو همین کانالمون هست که میتونید توی لینک بالا یا در سایتمون که آدرسش روی صفحه هست اونها رو ملاحظه بفرمایید. ویدیوهای مربوط رو در پایان لینک کردم. ممنونم که همراه هم هستید.